اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. این جلسه درباره شجره اسناد کتاب هستش که میزان اعتبار کتاب رو مشخص میکنه. از صفحه 120 کتاب همه مطالب رو نمیخونم چون ممکنه طولانی بشه. بخش‌های برگزیده از کتاب از این مطالب رو میخونم چون اصل متن کتاب نیست. به اصل متن کتاب که برسیم کامل میخونم. وجود احادیث سلیم رحمت الله علیه با اسناد معتبر و متصل در کتب قدما یکی از جنبه‌های شاخص کتاب سلیم رحمت الله علیه است که اسناد آن را محکم‌تر می‌نماید و بسیاری از آن اسناد می‌تواند سندی برای اصل کتاب شریف سلیم هم باشد. شجره اسناد و راویان احادیث شریف سلیم. در این بخش ترسیمی از سلسله اسناد منتهی به سلیم رحمت الله علیه به صورت شجره بندی آورده می شود. این شجره نامه معرف راه 1400 ساله است که کتاب شریف سلیم پیموده و در همان حال معرف امانتدارانی است که این ودیعه آل محمد علیهم السلام را در این مسیر پرخطر حفظ کرده و به ما رساندند. تنظیم شجره بندی به این صورت است که اسناد از سلیم ابن قیس رحمت الله علیه شروع شده و در مرتبه دوم ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه به عنوان روایت کننده از سلیم رحمت الله علیه ذکر شده است. سپس نام افرادی که احادیث سلیم رحمت الله علیه را از ابان روایت کرده اند که 14 نفرند آمده است. بعد از آن راویان از هر یک از 14 نفر و سپس طبقات بعدی راویان ذکر شده تا آنجا که به یکی از مدارک و منابع حدیثی یا تاریخی منتهی شود که احادیث سلیم رحمت الله علیه با اسنادش در آنها ثبت شده و به دست ما رسیده است. برای دستیابی به عین اسناد به اول جلد سوم متن عربی کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه و نیز مدارکی که در پایان هر حدیث در ترجمه فارسی آمده مراجعه شود. با توجه به شجره‌ای که در صفحه بعد آمده، کلیه اسنادی که به سلیم ابن قیس رحمت الله علیه منتهی می شود و نام همه راویانی که احادیث شریف او را نقل کردند به صورت یکجا به نمایش گذاشته می شود. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست،
بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. مناوله و قرائت در نقل کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه. از جمله روش‌های نقل حدیث مناوله است و منظور آن است که مؤلف یا راوی با دست خود کتاب را به شخصی که می‌خواهد از او روایت کند منتقل نماید. ارزش سند آنگاه بیشتر می‌شود که قرائت هم به مناوله اضافه شود، به این معنی که مؤلف یا راوی کتاب را برای کسی که به او تحویل می‌دهد بخواند، با تحویل گیرنده بخواند و مؤلف یا راوی گوش فرا دهد و صحت آن را تأیید کند. در نقل کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه مناوله و قرائت مکرر انجام شده که موارد زیر در مدارک مربوط به کتاب تصریح شده است. پاورقی 1 به سرآغاز کتاب سلیم رحمت الله علیه در صفحه 192 همین کتاب مراجعه شود. پایان پاورقی 1. مناوله کتاب شریف از دست سلیم به ابان رحمت الله علیهما و قرائت سلیم رحمت الله علیه برای او در سال 76. 2. مناوله کتاب از دست ابان رحمت الله علیه به ابن عزینه و قرائت ابان رحمت الله علیه برای او در سال 138. 3. قرائت کتاب بر ابو عبدالله مقدادی در سال 520 در نجف. 4. قرائت کتاب شریف بر حسن ابن هبت الله ابن رتبه در سال 560 در کربلا. 5. قرائت کتاب شریف بر هبت الله ابن نما در سال 565 در حله. 6. قرائت کتاب شریف بر ابن شهرآشوب شریف رحمت الله علیه در سال 567 در حله. اینها موارد تصریح شده بر مناوله و قرائت کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه بود. مسلماً موارد بسیاری نیز بوده که در تاریخ ثبت نشده است. همچنین مخفی نماند که مناوله و قرائت کتاب شریف دلالت بر وجود نسخه‌های خطی کتاب در تاریخ‌های مزبور می‌نماید، اگرچه خصوصیات آن نسخه‌ها به دست ما نرسیده باشد. تعداد سندهای منتهی به کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه 21 سند معتبر دارد که از نظر رجال و اسناد جنبه مهمی برای این کتاب تلقی می شود و کمتر کتابی از چنین خصوصیتی برخوردار است. توضیح این 21 سند چنین است: اسناد اول نسخه های نوع الف شامل 16 طریق است. یک سند هم در اول نسخه های نوع ب و سند دیگری در اول نسخه های نوع دال است. در رجال نجاشی و فهرست شیخ طوسی سند دیگری موجود است. یک سند دیگر در رجال کشی رحمت الله علیه و سندی هم در الذریعه است که روی هم 21 سند می شود. برای ملاحظه عین اسناد به بخش دهم این مقدمه که مربوط به نسخه های خطی کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه است و نیز به سرآغاز کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه مراجعه شود. در اینجا فقط توضیحی درباره 16 سند نسخه های نوع الف تقدیم می شود. اسناد تا شیخ طوسی به 4 سند متصل می شود. از شیخ طوسی تا سلیم رحمت الله علیه هم به 4 سند می رسد و حاصل ضرب 4 سند قبل از شیخ طوسی در 4 سند بعد از او 16 سند می شود. تعریف رجال مذکور در اسناد کتاب شریف سلیم. نام اشخاصی که در اسناد کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه قرار دارند در بخش پنجم این مقدمه با اشاره به مقام علمی و اجتماعی ایشان ذکر شد. بحث‌های رجالی درباره هر یک از اشخاص موجود در اسناد کتاب شریف سلیم
برای اهل فن به راحتی قابل مراجعه به مقدمه متن عربی است و برای عموم تا حدی موجب تطویل به حساب می آید. به همین جهت از مطرح کردن آن در ترجمه فارسی صرف نظر شد. خب این جلسه رو تموم می کنیم و با توجه به اسناد کتاب شریف و ملاحظه شجره‌نامه کتاب شریف مشخص شد که میزان اعتبار کتاب و اونهایی که طعنه میزنن به اعتبار کتاب، خداوند متعال در روز داوری پاسخشون رو انشاءالله تعالی خواهد داد. همیاری با علامه شیخ حسن اللهیاری، یگانه مدافع امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف، که سخنانش از 1000 مسجد با ارزش‌تره، باعث هدایت گمراهان در عصر ما شده و مدافع واقعی اهل بیت علیهم السلام هستش. همیاری با ایشون رو فراموش نکنید. اللهم عجل ولیک الفرج، دعا برای فرج، لعن قاتلین، غاصبین و دشمنان اهل بیت علیهم السلام، خصوصا روسیه‌هایی که غصب خلافت امیرالمومنین علیه السلام رو کردند و مدعیان دروغین ولایت اهل بیت علیهم السلام و امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف در عصر حاضر رو هم لعنت کنید. شما رو به خداوند متعال میسپارم. خداوند متعال نگهدار شما باشه. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری، وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران